دست بر غذا آن روز صبح، درست بعد از طلوع آفتاب، جاناتان مرغ دریایی با چشمان بسته و سرعت 120 مایل در ساعت همراه خروش باد و خشخش پرها مثل گلوله مستقیم از وسط بساط ناشتایی مرغان دریایی عبور کرد. پرنده اقبال برای یک بار با او یار بود و لبخندش را نثارش کرد و کسی کشته نشد. And so he shut his eyes. It happened that morning when, just after sunrise, that Jonathan Livingstone Seagull fired directly through the center of breakfast block, ticking off 212 miles per hour, eyes closed, in a great roaring shriek of wind and feathers. The goal of fortune smiled upon him this once, and no one was killed. همین که منقارش را راست به سمت آسمان بالا برد، برق‌آسا با سرعت 160 مایل در ساعت مسیرش را ادامه داد. وقتی حرکتش را آهسته کرد و به 20 مایل در ساعت رساند و سرانجام بار دیگر بالهایش را کاملا گشود، قایق از ارتفاع 4000 پا خردنانی به نظر می رسید که آن پایین بر سطح دریا غوطه می خورد. By the time he had pulled his big straight up into the sky, he was still scorching along at 160 miles per hour. When he had slowed to 20 and stretched his wings again at last, the boat was a calm on the sea 4,000 feet below. تمام فکر و خیالش را به پیروزی سپرد. نهایت سرعت. مرغی دریایی قادر به پیمودن 214 مایل در ساعت. عجب هنرنمایی خیره کننده ای. کاری کرده بود کارستان. His thought was triumph. Terminal velocity. A seagull at 214 miles per hour. It was a breakthrough. The greatest single moment in the history of the flock, and in that moment a new age opened for Jonathan Gull. بی تردید این بزرگترین رویداد در تاریخ مرغان دریایی دنیا به شمار می آمد و به این ترتیب از همان هنگام دورانی تازه برای جاناتان مرغ دریایی گشوده می شد. Flying out to his lonely practice area, folding his wings for a dive from 8,000 feet, he set himself at once to discover how to turn. وقتی به محل دنج و خلوتی برگشت که مخصوص تمرین‌هایش بود، بالهایش را جمع کرد و آماده شد تا یک بار دیگر از ارتفاع 800 هزار پا شیرجه بزند و شیوه چرخیدن را در سرعت بالا یاد بگیرد. Okay, one part more, please. کشف کرد اگر فقط یک پر از نوک بالش به قدر یک سر سوزن بجنبد، می تواند حتی در سرعت‌های بی اندازه شدید باعث چرخشی با انحنای ملایم بشود. اما قبل از آن که به این نکته پی ببرد، دریافت در چنین سرعتی جنباندن بیش از یک پر مثل گلوله تفنگ می چرخاندش و جاناتان ناخواسته اولین مرغ دریایی کره زمین شد که در حال پرواز عملیات آکروباسی انجام داد. A single wingtip feather he found moved a fraction of an inch. Gives a smooth sweeping curve at tremendous speed. Before he learned this, however, he found that moving more than one feather at that speed will spin you like a rifle ball. And Jonathan had flown the first aerobatic of any seagull on earth. آن روز وقتش را به گپ و گفت با سایر مرغان دریایی نگذراند، بلکه تا دیر وقت شامگاه سرگرم پرواز بود. با آزمون و خطا، چرخش حلقوی، پشتک آهسته، پشتک درجا، پیچش وارونه، نیمچرخ وارونه و چرخش سریع را آموخت. He spared no time that day for talk with other gulls, but flew on past sunset. He discovered the loop, the slow roll, the pont roll, the inverted spin, the gull bones, the pinwheel. هنگامی که جاناتان مرغ دریایی برگشت پیش گلهشان که بر کرانه جمع شده بودند، پاسی از شب گذشته بود. منگ بود و از شدت خستگی رمقی به جانش نمانده بود. با این حال سرخوشانه قبل از فرود آمدن چند تا شیرین کاری انجام داد. در دل گفت وقتی بشنوند چه شاهکاری زدم از خوشحالی سر از پا نخواهند شناخت. حالا زندگی چقدر ارزنده تر شده. عوض آنکه عمرمان را با پس و پیش رفتن بین قایق‌های ماهیگیری در ملال و مشقت هدر بدهیم، مقصودی برای هستیمان یافته‌ایم. می توانیم خودمان را از جهالت برهانیم. می توانیم خودمان را مخلوقاتی والا و هوشمند و برخوردار از مهارت بدانیم. می توانیم آزاد باشیم. می توانیم پرواز را بیاموزیم.
When Jonathan Seagull joined the flock on the beach, it was full night. He was dizzy and terribly tired. Yet in delight, he flew a loop to landing with a snap roll just before touchdown. When they hear of it, he thought, of the breakthrough, they will be wild with joy. How much more there is now to living. Instead of our drab slogging forth and back to the fishing boats, there is a reason to life. We can lift ourselves out of ignorance. We can find ourselves as creatures of excellence and intelligence and skill. We can be free. We can learn to fly. سالهای پیش رو نوید بخش بودند و از آنها امید میتابید. The years ahead hummed and glowed with promise. لحظه‌ای بر زمین نشست که مرغان دریایی برای برگزاری شورای بزرگ دور هم جمع شده بودند و به نظر می رسید مدتی است آنجا گرد آمدند. در واقع به انتظار نشسته بودند. The gulls were flocked into the council gathering when he landed, and apparently had been so flocked for some time. They were in fact waiting. جاناتان لیوینگستون مرغ دریایی بیا این وسط بیست. جاناتان لیوینگستون سیگل stand to center. سخنان ارشد گله مرغان با لحن پرتمطراق و تشریفاتی مجالس رسمی بیان شد. ایستادن در وسط جمع دو معنا بیشتر نداشت. سرافکندگی یا سربلندی عظیم. ایستادن در وسط جمع به نشانه سربلندی سنت مرغان دریایی بود برای مشخص کردن جایگاه و مرتبه برجسته‌ترین سرکرده‌هایشان. The elder's words sounded in a voice of high ceremony. Stand to center meant only great shame or great honor. Stand to center for honor was the way the Gauls' foremost leaders were marked. در دل گفت، بله البته، قضیه حتما از ناشتایی دست جمعی امروز صبح آب می‌خورد. هنرنمایی‌ام را دیدند، ولی من طالب عزت و افتخار نیستم. خوش ندارم سر کرده باشم، فقط مایلم سایرین را در آنچه یاد گرفتم سهیم کنم، افقهای تازه را که پیش روی همه گیمان است نشانشان بدهم. قدم به جلو گذاشت. Of course, he thought. The breakfast flock this morning, they saw the breakthrough. But I want no honors. I have no wish to be the leader. I want only to share what I have found. To show those horizons out ahead for us all. And he stepped. ارشد گله گفت، جاناتان لیوینگستون مرغ دریایی بیا وسط بایست تا بقیه مرغ‌های دریایی شاهد سرافکندگی‌ات باشند. جاناتان لیوینگستون سیگل said the elder stand to center for shame in the sight of your fellow gulls. انگار با چماق بر سرش کوبیده باشند، پاهایش سست شدند، پرهایش فرو افتادند و وزوز آزاردهنده‌ای در گوش‌هایش پیچید. It felt like being hit with a board. His knees went weak, his feathers sagged, there was a roaring in his ears. احاطه شدن به نشانه سرافکندگی؟ باورم نمی شود. هنرنمایی‌ام را به هیچ گرفتند. نمی توانند بفهمند که در اشتباهند، در اشتباه. Centered for shame? Impossible. The breakthrough. They can't understand. They are wrong. They are wrong. صدای پر ابهت باز تنین افکند. به خاطر بی‌مبالاتی غیر مسئولانه‌ات و به جرم اینکه حیثیت خاندان مرغان دریایی را زیر پا گذاشته و از سنتشان سرپیچی کرده ای. For his reckless irresponsibility, the solemn voice intoned, violating the dignity and tradition of the Gaul family. احاطه شدن به نشانه شرم معنایش این بود که از جمع مرغان دریایی رانده می شود. محکومش می کنند که در صخره های دوردست تک و تنها زندگی کند. To be centered for shame meant that he would be cast out of Gaul society, banished to a solitary life on the fork leaves. جاناتان لیوینگستون مرغ دریایی، یک روز می فهمی بی مسئولیتی عاقبت خوشی ندارد. زندگی ناشناخته و ناشناختنی است. و ما چیزی از آن نمی‌دانیم جز این که به دنیا آمدیم تا شکممان را سیر بکنیم و تا جایی که برای من امکان دارد زنده بمانیم. One day, Jonathan Livingstone Seagull, you shall learn that irresponsibility does not pay. Life is the unknown and the unknowable. Except that we are put into this world to eat.
to stay alive as long as we possibly can. سابقه نداشت مرغان دریایی در پاسخ به شورای بزرگ سخنی بگویند و اعتراضی بکنند، ولی صدای جاناتان بلند شد و چنین خروشید. A seagull never speaks back to the council flock, but it was Jonathan's voice raised. بی‌مسئولیتی برادران، رفتار چه کسی مسئولانه تر است از مرغی دریایی که برای زندگی مفهومی والاتر و مقصودی برتر یافته و از پی آنها می رود. Responsibility? My brothers, he cried. Who is more responsible than a gull who finds and follows a meaning, a higher purpose for life? هزاران سال دنبال کله ماهی ها به هر کنج و گوشه ای سرک کشیده ایم، ولی حالا دلیلی برای زیستن داریم. یادگیری، کشف، نیل به آزادی. به هم یک کم فرصت بدهید. بگذارید نشانتان بدهم چی پیدا کردم. For a thousand years we have scrapped after fish heads, but now we have a reason to live, to learn, to discover, to be free. Give me one chance. Let me show you what I found. انگار با سنگ حرف بزند. The flock might as well have been stoned. مرغان دریایی با هم پچپچ کردند و بعد یک صدا گفتند: پیوند برادری گسسته شده. سپس با توافق جمعی گوشهایشان را بر صحبت‌های جاناتان بستند و از او روی برگرداندند.